برگ سبز، برنامه شماره 142. چشم بگشا، چشم بگشا که جلوه دلدار به تجلی از در و دیوار. این تماشا چو بنگری گویی لیس الدار غیره دیار. عشق که میخانه دلها باشم، خواهم ای عشق که میخانه دلها باشم، بی خبر از حرم و دیر و کلیسا باشم. گرچه زین بیشتر از دست تو رسوا باشم، بی تو یک لحظه نباشد که به دنیا باشم. بعد از این رحم مکن بر دل دیوانه من، بعد از این رحم مکن بر دل دیوانه من. بفرستان چه غمت هست به غمخانه من. گرچه ای عشق
شکایت ز تو چندان دارم که به عمری نتوانم همه را بشمارم. گرچه از نرگس او ساخته ای بیمارم، گرچه زان زلف گره ها زده ای در کارم، باز هم گرم از این آتش جانسوز توام. باز هم گرم از این آتش جانسوز توام. سرخوش از آه و غم و درد شب و روز توام. باز اگر بوی می هست ز میخانه توست. باز اگر بوی می هست ز میخانه توست. باز اگر آب حیاتی است به پیمانه توست. باز اگر راحت جانی بود افسانه توست. باز هم عقل کسی راست که دیوانه توست. شکوه بیجاست، شکوه بیجاست، مرا کشتی و جانم دادی. آنچه از بخت طمع داشتم آنم دادی.
دلودی در ره دلدار گذشتی ما از دل و دی در ره دلدار گذشتی از هر دو جهان از هر دو جهان در طلب یار گذشتی گاهی به ره صومعه سرمست دویدی جان دوست عزیز منم گاهی به ره صومعه سرمست دویدی جان دوست عزیز منم گاهی به ره صومعه سرمست دویدی گاهی ز در میکده هوشیار گذشتی جان
آلوده چون نقطه مقیم. هرچند در این دایره چون نقطه مقیم، زین مرکز آلوده چو پرگار گذشتیم. مقصود نشد حاصل، مقصود نشد حاصل، هر جا که دویدی از آرزوی خویش، از آرزوی خویش به ناچار گذشتی. خدا
از دل و دین در ره دلدار گذشتی. از هر دو جهان در طلب یار گذشتی. از هر دو جهان در طلب یار گذشتی. چون نکو می نگرم شمع تو پروانه تویی. چون نکو می نگرم شمع تو پروانه تویی. راز شیرینی این عالم افسانه تویی. حرم و دیر تویی، کعبه و بتخانه تویی. لب دلدار تویی، طره جانانه تویی. گرچه از چشم بتی بیدل و دینم ای عشق، گرچه از چشم بتی بیدل و دینم ای عشق. هرچه بینم همه از چشم تو بینم ای عشق. بد که به درگاهت نومید نگردد باز. افشاری گوینده روشنک.